به نام خدا، سلام. امیدوارم که حالتون عالی باشه. با دوره جامع ساخت اپلیکیشن و بازی اندروید بدون کد نویسی در خدمتتون هستیم. من مهدی حبیبی زاده هستم، مدرس این دوره و امیدوارم مطالبی که خدمتتون ارائه میدم براتون مفید واقع بشه. توی قسمت اول دوره و فصل اولمون که اختصاص داره به مقدمه و یه سری مباحث تئوری، میپردازیم به این که پروسه ساخت اپلیکیشن اندروید به چه صورت هست و چه مراحلی باید طی بشه تا یک اپلیکیشن اندرویدی ساخته بشه. قدم اول شناخت نیازه. شناخت نیاز یعنی چی؟ یعنی اینکه ما بدونیم ایده‌ای که داریم قراره در نهایت چه مشکل یا نیازی رو از کاربر رفع کنه. بالاخره قراره ما این ایده‌مون رو توی قالب یک اپلیکیشن، یک نرم افزار اندرویدی اجرا کنیم. باید به این فکر بکنیم و حتما روی کاغذ بیاریم که وقتی ایده ما اجرا شد، وقتی ایده ما تبدیل به یک محصول شد اصطلاحاً، این ایده چطور قراره به مخاطبی که قراره از این اپلیکیشن استفاده کنه سود برسونه. زمانش رو قراره کاهش بده، یعنی وقت کمتری قراره بذاره تا مثلا اون کاری که ما مثلا شناسایی کردیم نیازش رو انجام بده. براش یک سودآوری مالی داره، یعنی استفاده از اپلیکیشن ما در نهایت باعث میشه یک سود مالی خوب به اون فرد برسه. باید این رو توی ذهنمون داشته باشیم و روی کاغذ بیاریم که واقعا این اپلیکیشنی که ما داریم میسازیم در نهایت قراره چه نیازی رو رفع کنه. این خیلی مورد مهمیه که قدم اول پروسه ساخت اپلیکیشنه. یه مثال خیلی جالبی هست، میگه که به جای اینکه سعی کنید تور خود را در اقیانوس پهن کنید، وارد یک برکه شوید و تمام ماهی ها را شکار کنید. قدم دومی که باید برداریم جامعه هدفه. حالا چرا اون مثال رو زدم؟ ببینید وقتی جامعه هدفمون خیلی گسترده باشه، ما خیلی از کارها رو نمیتونیم انجام بدیم. وقتی جامعه هدفمون مشخص باشه و بدونیم که دقیقاً داریم برای چه جنسیتی، چه سنی، با چه آدم‌هایی طرفیم و قراره براشون این محصول دیجیتال رو تولید کنیم، این باعث میشه که در نهایت خروجی بهتری رو خودمون از کارمون ببینیم. مثلا وقتی داریم برای قشر کودک و نوجوان یک اپلیکیشن رو تولید میکنیم، مثلا برای بازی سنی 7 تا 12 سال، و وقتی داریم برای اینها یک اپلیکیشن طراحی میکنیم با وقتی که داریم برای بزرگسالان مثلا بین 40 تا 60 سال اپلیکیشن تولید میکنیم، این کاملا قضیهش فرق داره. اصلا ما باید ببینیم که اون بزرگسال، اون فردی که بین 40 تا 60 سال هست، اون نیازی که ما تو مرحله اول کشفش کردیم رو توی قالب اپلیکیشن میگیره سراغش حل بکنه. یعنی مثلا میاد توی موبایلش به دنبال حل اون میگرده، یا کلا راه و روش حل کردنش فرق داره. یا یه مثال دیگه بزنم، این جامعه هدف اونجایی به کمک ما میاد که ما میخوایم اپلیکیشن رو طراحی کنیم. ظاهر یک اپلیکیشنی که برای کودک و نوجوان طراحی میشه یک ظاهر فانتزی و خیلی کودکانه ای اصطلاحاً، و ظاهری که داره برای اپلیکیشن های بزرگسالانه استفاده میشه یک ظاهر خیلی رسمی و خیلی اصطلاحاً کلاسیکیه. و این جامعه هدف توی کل فرآیند ما نقش کلیدی داره. قدم سوم که باید برداریم اینه که مدل کسب درآمد اپلیکیشن رو مشخص کنیم که این اپلیکیشن در نهایت قراره چجوری برای ما و تیم ما سودآوری داشته باشه، از چه راهی قراره درآمد ما تضمین بشه. حالا من اومدم اینجا خیلی کوتاه و مختصر به 3 تا از اون موردها اشاره کردم که با هم دیگه بررسیشون میکنیم. مدل اول مدل تک پرداختیه. مدل تک پرداختی همون جور که از اسمش مشخصه به این معناست که شما یک بار پرداخت میکنید، یک هزینه رو یک بار میدید و به صورت مادام العمر از یک محصول استفاده میکنید. یه مثال بزنم خیلی بهتر جا بیفته. شما وقتی میرید داخل کافه بازار یا داخل حالا مارکت های اندرویدی،
بعضی از اپلیکیشن ها یا بازی ها هستن که برای اینکه بتونید دانلودشون کنید باید یک مبلغ رو پرداخت کنید. مثلا باید 10,000 تومان بدید. موقعی که اون مبلغ رو پرداخت میکنید لینک دانلودش برای شما فعال میشه و میتونید از اون اپلیکیشن استفاده کنید. این اپلیکیشن ها و بازی ها از مدل تک پرداختی استفاده میکنن. مورد بعدی پرداخت درون برنامه‌ایه. بعضی از بازی های اپلیکیشن ها، حالا بازی ها که همه همینجوری هستن تقریبا، اونهایی که حالا آنلاین هم میشه بازیشون کرد، پرداخت درون برنامه‌ای دارن. اینم با مثال براتون جا میندازم. موقعی که یک بازی رو دارید انجام میدید بعضی موقع هست با خرید سکه یا الماس لول خودتون خیلی سریعتر میتونید بالاتر ببرید و پیشرفت سریعتری تو اون بازی داشته باشید. خب برای خرید الماس یا حالا سکه باید یک پول رو بدید که جزو مدل پرداخت درون برنامه‌ای به حساب میاد. یا یک مثال اپلیکیشنی هم بزنم براتون. بعضی از اپلیکیشن ها هستن که موقعی که شما میخواید اونها رو دانلود کنید دانلودشون رایگانه. موقعی هم که دارید استفاده میکنید به صورت رایگان همه چیز طبق روال داره میره جلو. ولی بعضی از بخشای اون اپلیکیشن ها رو که میخواید استفاده بکنید میگه که باید نسخه کامل اپلیکیشن ما رو خریداری بکنید یا مثلا این بخش رو خریداری بکنید. این جزو دسته پرداخت در اون برنامه به حساب میاد. دوباره مدل بعدی که خیلی متداوله و خیلی زیاد من دیدم تبلیغات در اون برنامه‌ایه. تبلیغات در اون برنامه‌ای خیلی ساده بخوام در موردش بگم، موقعی که از یه سری بازی‌ها یا اپلیکیشن‌ها استفاده می‌کنید بین استفادهتون یه سری بنرها تمام صفحه باز میشه و کل فضای گوشیتون رو میگیره، 3-4 ثانیه هست و بعد میره. یا مثلا بعضی از اپلیکیشن هستن یه بنری دائما پایین صفحه نمایشتون هست و تبلیغ رو داره نشون میده. شیوه درآمدی اینجور مدل ها تبلیغات در اون برنامه به این صورته که یک تبلیغ دهنده داریم و یک صاحب نرم افزار. تبلیغ دهنده یک بنری رو در اختیار صاحب نرم افزار میذاره، صاحب نرم افزار رو داخل اپلیکیشنش قرار میده. به ازای هر کلیک که روی این بنر اصطلاحاً کلیک میشه یک مبلغی تو حساب صاحب نرم افزار میره و عملاً از مخاطب هیچ مبلغی به صورت مستقیم دریافت نمیکنه اون کسی که صاحب نرم افزاره و داره درآمدش رو از تبلیغ دهنده میگیره که خیلی مدل متداولی هم هست. خب رسیدیم به مرحله‌ای که بالاخره باید وارد فاز عملی بشیم و اپلیکیشن خودمون رو طراحی کنیم. یه مروری داشته باشیم از اول تا اینجا چه مراحل و چه قدم‌هایی رو با هم اومدیم جلو. توی قدم اول ما شناخت نیاز داشتیم و متوجه شدیم که چه نیازی رو داریم حل می‌کنیم و این نیاز رو قراره چطور توی قالب یک اپلیکیشن اندرویدی بیاریم. توی قدم بعدی ما جامعه هدفمون رو شناختیم، فهمیدیم که داریم برای چه جور آدم‌هایی این اپلیکیشن رو طراحی می‌کنیم، بازه سنیشون چجوریه، چه جنسیتی دارن، کارشون چجوریه و آدم‌هایی که قراره با اپلیکیشنمون با ما در ارتباط باشن رو توی این مرحله شناختیم. توی مرحله سوم مدل کسب درآمدمون رو فهمیدیم و فهمیدیم چه جور مدل‌هایی وجود داره و از چه راه‌هایی میتونیم درآمدزایی کنیم. البته که همه به این راه‌ها ختم نمیشن و راه‌های دیگه هم وجود دارن که میتونید اون رو توی اینترنت پیدا کنید. و الان رسیدیم به طراحی اپلیکیشن. توی طراحی اپلیکیشن اول میان یک کاری رو انجام میدن، اون ایده‌ای که توی ذهنشون دارن در مورد صفحات اپلیکیشن رو خیلی راحت، خیلی ساده با یک مداد و کاغذ اجرا میکنن. مثلا میاد توی صفحه اصلی باید یه کادر سرچ باشه، یه عکس پروفایل باشه، پایینش منو باشه و اینا رو خیلی ساده روی کاغذ میان اجرا میکنن بدون اینکه هیچ رنگی استفاده کنن، بدون اینکه خیلی وقت بذارن روش، صرفا برای اینکه ایدهشون رو روی کاغذ بیارن. توی مرحله بعدی این اصطلاحاً فریم های سیاه و سفید تبدیل میشن به طرح‌های اصلی و توی نرم افزارهایی که مخصوص این کار طراحی شدن میان و به این رنگ و لعاب میدن، جزئیات رو بهش اضافه میکنن و یه جورایی یو آی کار اصطلاحاً طراحی میشه. این خیلی کوتاه مختصر طراحی اپلیکیشن بود که حالا
اصطلاحاً اون رو طراح UI یا طراح رابط کاربری انجام میده. قدم پنجمی که ما داریم ساخت اپلیکیشنه. خب ما تمام این مراحل اومدیم و الان باید وارد توسعه اپلیکیشن و ساخت اپلیکیشنمون بشیم. اینجاست که باید انتخاب کنیم چجوری اپلیکیشن رو بسازیم، با چه زبانی بسازیم، سراغ چه پلتفرمی بریم. اصلا این اپلیکیشن رو باید با زبان برنامه نویسی بسازیم یا جوریه که میشه با اپلیکیشن سازها و اونهایی که بدون کد نویسی هستن هم میشه اینو ساخت، که جلوتر مفصلا براتون توضیح خواهم داد. پس توی مرحله پنجم باید بریم سراغ ساخت اپلیکیشن. توی مرحله ششم باید اپلیکیشن که ساختیم رو تست کنیم، ببینیم که چه مشکلاتی داره، هم از لحاظ محتوایی هم از لحاظ فنی اونها رو رسیدگی رو حل کنیم. قدم هفتم دیباگ و انتشار. وقتی کاربران اپلیکیشن ما رو نصب میکنن و از اپلیکیشن ما استفاده میکنند، احتمال داره توی بخشایی از اپلیکیشن به مشکل بخورن، نتونن از بعضی از بخشای اپلیکیشن استفاده کنن یا جاهایی احساس نارضایتی داشته باشن از استفاده از اپلیکیشنمون. معمولا اون جاها رو میان بهمون میگن، یعنی کامنت میذارن از راههای ارتباطی که معرفی کردیم، با همون تماس میگیرن، پیامک میدن و میگن که آقا اینجاها مشکل داره، اینجاها ما نمیتونیم درست کار بکنیم. موقعی که این فیدبک ها رو میگیریم و این باگ ها رو اصطلاحاً شناسایی میکنیم، موقع اون میرسه که دیباگ کنیم، یعنی رفع اشکال کنیم. و این رفع اشکال، دیباگ کردنه چیزیه که ادامه داره تا زمانی که کاربر تو اپلیکیشن ما باشه. مطمئناً احساس نارضایتی و مشکل داخل اپلیکیشن پیدا میکنه و این رو ما باید مد نظر داشته باشیم که هیچ وقت این پروسه قرار نیست به پایان برسه. یا یه جور دیگه به قضیه نگاه کنیم، بعد از مدتی ما تصمیم گرفتیم یک امکان جدیدی رو به اپلیکیشن اضافه کنیم و خود این باعث میشه که دوباره بخوایم به روزرسانی بدیم و دوباره این پروسه اجرا بشه. و در نهایت این تازه شروع ماجرا، یعنی ما اپلیکیشن رو انتشار دادیم، حالا باید کلی وقت بذاریم تا این اپلیکیشن رو معرفی کنیم به اون آدمایی که مخاطب هدفمونن، این محصولا رو برسونیم، ببینیم کجا بیشتر هستن، بریم اونجا تبلیغ بذاریم و دائما دنبال این باشیم که امکانات جدیدی بهش اضافه کنیم، اپلیکیشن ها رو ساده ترش کنیم، بهترش کنیم. و این روند تا زمانی که شما بخواید اپلیکیشنتون رو پا باشه، اپلیکیشنتون نیاز حل بکنه، نیاز روز جامعه رو حل بکنه، ادامه داره. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه. اگر سوالی بود حتما ازم بپرسید.